درود به شما. سریع بریم سراغ مذاکراتی که گفته میشه که در روز جمعه آینده قراره که در ترکیه در آنکارا با حضور استیو ویتکاف و وزیر امور خارجه ایران عراقچی برگزار بشه و یه سری کشورهای دیگه مثل قطر و پاکستان و ترکیه هم در این مذاکرات حضور خواهند داشت و یه نفر دیگه ای هم به اسم جارد کوشنر، داماد یهودی الاصل دونالد ترامپ حضور خواهد داشت. در این بین اول ویتکاف یه سفری به اسرائیل داره میکنه، با طرفای اسرائیلی مواضعشون رو دارن یکی میکنن. جارد کوشنر هم همونطور که احتمالاً بدونید خب مواضع کاملا طرفدار اسرائیل داره، اما اون تئوریسین و مجری پیمان ابراهام یا ابراهیم بوده. پیمان ابراهام پیمانیه که کشورهای عربی و اسرائیل روابطشون عادی کنن، همدیگر رو به رسمیت بشناسن و از اون مهمتر با هم روابط اقتصادیشون رو برگزار بکنن و منافع اقتصادی از همدیگه ببرن. بزرگترین مانع این پیمان جمهوری اسلامیه. اگر یادتون باشه بعد از جنگ 12 روزه دونالد ترامپ توی سخنرانی گفتش که امیدوارم که این جنگ و نابودی تأسیسات هسته‌ای ایران یه درسی بشه براشون و اونها هم به پیمان ابراهیم بپیوندن. بعد از اتفاقات فجیع و قتل عامی که در ایران اتفاق افتاد و این سیگنال هایی که برای مذاکرات داره پیش میاد، بعد از اون توقعی که ایرانی‌ها داشتن از دونالد ترامپ که گفته بود برید تظاهرات کنید، حق خودتون رو مطالبه کنید و ما هم پشتتونیم، حواسمون هست اگر اونا شلیک کنن ما هم شلیک میکنیم و تاوان سختی خواهند داد. پس این مذاکره چیه؟ اون لشکرکشی عظیمی که نیروهاشون رو کامل دارن به منطقه غرب آسیا میارن چیه؟ آقای خامنه‌ای مگه چند روز پیش سخنرانی نکرد که مذاکره‌ای در کار نیست و توافقی نیست و اینا؟ خیلی ساده بذارید براتون بگم، اینو راحت بشه فهمید. این مذاکرات تلاش خرج کردن میلیون دلاری لابی منسوب به قطره و کشورهای عربی و با حمایت و لابیگری توامان ترکیه. چرا؟ دلایلش بسیار زیاده. در این مدت کوتاه این برنامه نمیتونم کامل توضیح بدم، اگر فرصت شد حتما میگم، اما چند تا تیترشو بگم. یک، منابع نفتی و تسلط بر منابع مشترک نفتی، امنیت منطقه و ترس و بیم از حملات گسترده ایران ناشی از حملات آمریکا و اسرائیل به ایران برای تلافی جوییه. و از اون مهمتر از دست دادن جایگاه اول اعراب در منطقه در حامیگری آمریکاست. ایران بدون جمهوری اسلامی شریک بسیار مطمئن‌تر و تحت نفوذتر و سلطه‌تری نسبت به اونها برای اسرائیل و آمریکا خواهد بود. در نتیجه دارن تمام تلاششون رو میکنن که این دو طرف رو پای میز بشونن و به یه جایی به توافق برسن. در مقابل هم آمریکا، هم اسرائیل و هم لابی های یهودی مخالف این موضوع هستن، اما دارن این بازی دیپلماسی رو میبرن جلو.
هرچند من شخصا با حمله خارجی به ایران برای رفتن جمهوری اسلامی مخالف باشم یا موافق، اما واقعیت روی زمین نشون میده که آمریکایی‌ها یا تسلیم محض میخوان یا سرنگونی جمهوری اسلامی. گزینه دیگری در کار نیست. تسلیم محض کامل مشخصه یعنی چه؟ یعنی تسلط بر صنایع نظامی و هسته‌ای ایران. به همین راحتی. شما چی فکر میکنید؟ فکر میکنید جمهوری اسلامی این اجازه رو میده که این اتفاق بیفته یا خیر؟ آیا جمهوری اسلامی عضو پیمان ابراهیم میشه؟ آیا جمهوری اسلامی این امکان رو داره که ایدئولوژیک ترین موضوع خودش یعنی فلسطین و اسرائیل رو بذاره کنار؟ جوابش نه. جمهوری اسلامی خودشو 100% برای جنگ تمام عیار آماده کرده. نفرات رو مشخص کرده و تا 5 لایه جانشینهاش هم مشخص کرده. اما اینکه آمریکا این لشکرکشی کرده و میخواد یه جنگ تمام عیار بزرگ را بندازه، اینم معادله‌ایه که با توجه به شرایط جهانی مخصوصا اقتصاد جهانی دور از ذهنه. اونها یه اقدام قوی، قاطع و فلج کننده میخوان و تازه چشمشون به مردم داخل ایرانه که بیان بیرون و در شرایط بحرانی و متزلزل ترین حالت جمهوری اسلامی مراکز قدرت رو بگیرن و جمهوری اسلامی عملا سرنگون بشه. 10 معادله جدید ممکنه به این بازی اضافه بشه، اما پلن اصلی از 7 اکتبر تا الان این بوده که دونه دونه پاهای اختاپوس رو بزنن و به سرش برسن. حالا که به سرش رسیدن، حتی اگر جمهوری اسلامی هسته‌ایش هم بذاره کنار و بگه دیگه من متوقف میکنم، این سر اختاپوس به این راحتی رها نخواهد شد. نکته آخر، قبل از اینکه ویتکاف بره ترکیه، قراره بره امارات و بازی جنگ اوکراین و روسیه، همونی که از بعد از جنگ 12 روزه همیشه روش تاکید داشتم که تا روسیه و اوکراین معادلشون به نتیجه نرسه، نوبت ایران نمیرسه، رو جمع کنن و این اتفاق به زودی خواهد افتاد. چیزی که من میتونم به شما توصیه بکنم اینه که خودتون رو برای جنگ حداقل برای 1 هفته تجهیز کنید. آمادگی داشته باشید. نه ناامید باشید، نه خوشبین باشید. به این پروپاگانداها، به این اخبار ضد و نقیض زیاد توجه نکنید. شرایط رو برای خودتون به حد اکثر اطمینان برای سیف بودن و امنیت خودتون برسونید. در حال حاضر حتی اگر این توافق هم صورت بگیره، شرایط اقتصادی و منطقه‌ای و داخلی ایران فجیع‌تر از اینه که بتونه جمهوری اسلامی از این پیچ وحشتناکی که خودش با دستای خودش درست کرده به همین راحتی بگذره. اونم با 4 آدمی که تکلیفشون از قبل برای هممون روشنه. اصلاح طلبا خیلی دلشون میخواد دوباره جشن و شادی بکنن که مذاکره و ما بهتره که این سایه جنگ از سرمون بگذره، اما این سایه رو خودشون با همکاری کل نظام تو تمام این سالها رو سر ملت ایران گذاشتن. هزینه‌شو فقط مردم ایران دارن میدن، نه اونا. تهدیداتشو اونا دارن به جون میخرن. حتی ایرانیایی که خارج از کشورن، ایرانیای خارج از کشورم چون متولد ایرانن یا پاسپورت ایران رو دارن، هنوز دارن تاوان کثافتکاری شما رو میدن. شما براتون هیچ هزینه‌ای تمام این گنگکاری‌های این همه سال نداشته. مردم تمام حسابای شما رو پرداختن، اما این لحظه آخرین بازیه. یا تسلیم میشید
به روال عادی و نرمال شدن یه جامعه کمک میکنید و حکمرانی رو از ایدئولوژی به نرمال شدن میبرید، یا باید بگیم خدا نگهدار. اما باز هم همه این کثافتکاری ها رو میزشو باید ایران و مردمش پرداخت کنن. امیدوارم که در روزهای آینده خبرهای خوبی براتون داشته باشم. امیدوارم ایران و ایرانی سربلند باشه، کشور ما قوی، پرصلابت، اون چیزی که در کل تاریخ بوده رو برگردونه و ایران بزرگ قوی رو دوباره با هم ببینیم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار. ارادت.